السلام علیکم دوستا، امید منم که جور باشین، خوش باشین در هر جایی که هستین. خوش آمدید به چینل ما. امروز ما رسیپی جلیبی رو بلده شما آوردم. امید منم که خوشتون باید. جلیبی زیاد خوب مزدار آمده بوده، خوب کریسپی بوده. جای دوستا خالی بخی زیاد مزدار بود. رسیپی ضرور ترای کن، بسیار زیاد مزدار آمده بوده. ولده زی رسیپی اولنا استپ شسته که سیرپش جور کنی. ولده سیرپش من یک دنه دیگ ماسه کو باران دست کدوم. بزمنه زیسه کو بارا ما گرفتم یکنیم کو واو انداز کدوم. آوشی زیاد انداز نکن، نکه تایم زیاد میگیره که جوش بخوره، بز آوش خشک شونه دیگه. بس کنجره قاشق خوب شور بدین که بارش آوشونه. این سیرپ شمیلی که جوش بخوره که تیار شونه، می آوشی کمتر شونه. بس تایی تیار میشه دیگه ما بهتری جلیبی جورنم. ولده جلیبی ما گرفتم یک کوب آرد all purpose flour میده. ایره چند کده من یک باول اندازنی. بس بلیش 4 قاشقی چاول خوری میگرم کورنفلار اندازنم. ایره خوب چند کن که بلیش اگه بگندی لمس نباشه. یک پینچ بیکینگ سودا اندازنم. دیگه نسبت قاشقی چای خوری میگرم نیش فود کلر اندازنم. شما میتونین که یلو انداز کنین، زرد یا مالتایی اورنج. ما اورنج گرفته بودم. وزیر بگیرین خوب میکس کن، کنجقه ویسکر یا کنجقه گو قاشق. دیگه 4 قاشقی چاول خوری ما گرفته دو ماست. بزمی بهتری جلیبی رو کنجقه یک کوب آو ترنی. آوش زیاد نشنه نکی بز اوگی مایا. امتا کم کم انداز کده شور میدی.
بس بگیرین خوب شور بدین، خوب چیزا کن که اونش تا قلوخ نمنده شه، تا بگون نشنه، هرچی نمنده باشه. بزی بهتر جلیبی کنسیستنسیش باید که مقص باشه، که بال کنین تار جور شنه، تا منتی نشنه. بزیر دگو گرم جگه بلده یک 15 منت ملی ریب کده، دانچی کور کده. یک قاشق چاول خوری ما گرفتم، لیمبو آوش انداز کدم بله سیرپ. زمین تا دیر بعد شور بیدین، نه که سیرپ شی خراب میشه و تیرگیش تا میشه بزاوش ده بال مایه. از اینجا یک چند تار زعفران انداختم. اگه زعفران ندارین یا خوش ندارین، شما میتونین که روز واتر انداز کنین یا کیوڑا واتر که کم مزهش خوب شونه. سیرپش باید که شور داده باری، نه که خراب میشه. دیگه سیرپ رو وشنین که سون طرف تیرگی موره، شما امت ناخون خزده ده سیرپ کم تر چیزا کن که تار جور میشه یا نه. اگه تار جور نشده بس تیار نیه دیگه.
سیرپ را این تار تار جور میشه، مطلب تیار شده. زیاد تیره نباشه نه که بس جلیبی کش نمیتونه سیرپ خورد. امتا یک دو سه تار جور شونه دیگه در استای خود چیزای کنی. سیرپ هم که جور شد به زیر دانچی کور کده یک لبه میلی تاکه جلیبیشی سرخ کنی. دیگه اینجا من کڑائی روغن گرفتم که امو جلیبی سرخ شونه دیگه امو قصر روغن بگیرین. پس در اونجا ما گرفتم امو بیترش که جور کده بودی من امزو بوتل چی انداختم. بوتل جلیبی در دکانه ملاو میشه. اگر بوتل چی ندارین شما میتونین کیچپ اگه بوتل کیچپ را استعمال کنین، لیکن در دکانه ملاو میشه او کم خوبتر خودی بوتل جلیبی. روغن چم باید که درمیانه باشه، زیاد سرخ نه که جلیبی را موتیم در میده. که جلیبی را من در سرکل موشن نمیده انداز دیمینی روغن نمیده گل گل. جلیبی که خوبم تو زرد شد بس بدن نی سیدا منی سیرپ شندست کن. این میته بز ما باقی هایشم سرخ کدم. جلیبی زیاد مزدارم ده بود دیگه ضرور ترای کنین. تو روستم ده بود تا خراب نم ده بود بخی زیاد خوبم داد. هر کس که از ملک خود دوره جلیبی نداره در ملک هایشی یا از پاکستان دوره خورده نمیتونه یا از برو میره خوشی نمایه ضرور ترای کن زیاد خوبم ده بود. دیگه از ما اینجا ملاو میشه جلیبی لیکن روست نیه مزیش این کم بد مزه زمزومو در خانه پختنی میشه ضرور جور کن. اگه جلیبی خوش دارین خورد ترای کنین یک دفعه بس کومنت کن چطور بودک.
ترای کردین بس کامنت کین که چطور بود. دیگه ویدیو را پلیز لایک کین، شیر کین. اگه سابسکرایب نکردین تا بالد چینل ما سابسکرایب کین. دیگه دیت تایمی کووید 19 و ناجوری باید که آدم هر چیز در خانه جور کنه که اگه میتونه از گروه کوشش کنه که نیره. خداستا اگه شما خوشحالشم خوش، اگه روز خوشم خوش. دیگه خیال خوب بلین. خداحافظ.